شما بفرمایید که اصلا برای اینکه توی فیلم بازی کنید سوژه هاتون رو چجوری انتخاب میکنید؟ یعنی چه ویژگی باید داشته باشه شما بپذیرید؟ راستش من اول از همه که باید سناریو رو بخونم ببینم خود سناریو کلش چی میگه، اصلا چی کاره است. وقتی خود سناریو رو خوندم خوشم اومد، بعد نگاه میکنم ببینم چه نقشی به من پیشنهاد شده، بعداً میپذیرم کار کنم یا نکنم. من تنها فیلمایی رو نمیتونم بازی کنم که بی‌هویته و فیلمایی رو بازی کنم که مبتذله. ابتذالم از نظر من یا توهین کردن رو به کسی یا نگاه کردن سطحی به مسائل یا مطرح کردن چیزهای سخیفه. اینا ممنوعیت‌های کاری شخصیمه. ولی من هر فیلمنامه‌ای که برام بفرستن فکر کنم چارچوب درستی داره و موضوع جالبی رو داره مطرح میکنه، حتی اگر بگم یک موضوع ذهنی باشه برام جذابه که کار کنم. اتفاقا بیشتر تمایل دارم که کارهای غیر عادی و خلاقانه بکنم، ولی خب بضاعت سناریو نویسی ما اونجوری نیست که، یعنی ما انگار اندازه هم جلو نرفتیم. یه دفعه توقع من از سینما یه چیز خیلی خیلی بالاییه، بعد از چند سال که دوباره اجازه دارم کار کنم نگاه میکنم میبینم یه سقوط خیلی وحشتناکی شده توش. شما وقتی که یه نقش رو به شما، سناریو به شما میدم که نقش رو بازی کنید، از وقتی که سناریو رو بعد از که پذیرفتید، از وقتی که سناریو رو شروع کنید خوندن و نقش خودتون دیدن تا وقتی که بازی میکنید چه پروسه‌ای رو طی میکنید؟ از ابتداش که اول غلط‌های املایی سناریوها رو میگیرم گاهی اوقات. الان به خصوص نیست همه تایپ میکنن و از کامپیوتر استفاده میکنن، گاهی اوقات بعضی از کلمات رو اشتباه مینویسن. اول این کارو میکنم که با سناریو دوست بشم. وقتی میخونم اگه شخصیتی باشه که فاصلش با موقعیت الان یا سن و سالش یک کمی دور باشه از فضایی که من درش هستم، خب میگردم پیدا میکنم ببینم که در چه موقعیتی است و بعد باش همزاد پنداری میکنم و بعد رهاش میکنم تا روزی که قراره بیام جلوی دوربین. قبلش وقتی گیریم میکنیم، لباس میپوشیم، همه اینا به من کمک میکنه که اون شخصیت رو پیداش کنم. وقتی که فیلم برداری شروع میشه من اصلا دیگه باش کاری ندارم. اون
پس ذهنم هست، هر جایی که قرار برم جلوی دوربین میارمش بیرون، ازش استفاده میکنم، دوباره میذارم سر جاش رو زندگی خودم رو ادامه میدم. در بداهه شما هیچ چیزی رو دنبال خودتون نمیارین، هر چی سر جای خودش هست هر وقت میخواین ازش استفاده میکنین. و من به اندازه کافی برای جامعه خودم البته آدمای مختلف رو دیدم. وقتی یه آدمی متفاوت میبینم اون وقت میرم راجبش تحقیق میکنم، اینم اضافه میشه به هزاران شخصیتی که در ذهنم دارم برای کار. من برای خودم خیلی ارزش قائلم، برای خودم به عنوان انسان، و توقعم از خودم خیلی بالاست. یعنی فکر میکنم توانایی من به عنوان یک انسان خیلی بالاست. آدم اهل جنگ و دعوایی هم نیستم، خیلی صلح طلبم و خیلی هم شادم و خیلی هم پر انرژی. این مجموعه باعث میشه نگاه منو به انسان دارای این وجوه بکنه. یعنی من ممکنه حتی یک شخصیتی بازی کنم که به نظر بیاد منفیه، ولی در اون آدم منفی وجوه انسانیشو میکشم بیرون، چون اون کسی هم که توی یک مجموعه مافیا قتل میکنه، شب که میره خونش بچه‌شو که بغل میکنه میبوسه و نوازش میکنه. اون خصلت‌های انسانی در همه وجود داره. در موقعیت‌های متفاوت وقتی تغییر میکنن من خیلی تمایل ندارم که وجوه غیر انسانی آدما رو بهش نگاه کنم. در بدترین آدما و در بدجنس‌ترین آدما به اون رگه انسانی که بهش مهر، محبت و عشق ورزی و ادامه حیات رو مستتر میکنه نگاه میکنم. من حتی شاید اینجام جاش نباشه ولی وقتی میرفتم بازجویی به بازجو میگفتم که شما شب که میرین توی خونه تلویزیون رو روشن میکنین داره سریال منو نشون میده، بچه بیجامه پوشیدین، بچه‌تونم تو بغلتونه، خانمتونم بغل دستتون، یعنی من وارد خونه شما شدم. من عضو خانواده شما هستم؟ گفت بله. گفتم پس شما هم عضو خانواده منی، پس ما با هم هیچ اختلافی نداریم. باید ببینیم کجای کارمون اشکال داره که الان شما اونجا نشستی من اینجا. و من یه جوری برخورد کردم که وقتی از در اتاق میخواستم بیام بیرون به من گفتن من خیلی خوشحالم که با شما آشنا شدم. و برای من شروع کردن از که من استاد دانشگاهم کجا درس میدم و وضعیتم چه جوریه، وضعیت جامعه چجوریه، اصلا مسائل منو فراموش کردن. امضا آخرش ازم گرفتن، حرفایی که بعد میزدن و زدن و منم پای همه حرفام بودم و همه چی رو در شکل درست و صحیحش توضیح دادم. ولی میخوام بگم آدم حتی با بازجوی خودش هم میتونه به یه تفاهم برسه، چون اونم بچه داره، اونم زن داره، اونم زندگی داره و میتونست اون جای من باشه و من جای اون. شرایط اجتماعی، موقعیت جامعه ما و فضایی که وجود داشته اونو اونجا نشونده، من اینجا. من حالا هر دومون رو به هم نزدیک‌تر می‌کردم. نگاه هم به کارهایی که میکنم بیشتر اینجوریه، بیشتر میگردم دنبال این که با همه نابسامانی‌ها به یه سامان برسم. تا حالا شده که پیدا کردن اون نقش براتون کار مشکلی باشه و اصلا فکر نمیتونین؟ بله، من معمولاً سکانس‌های سخت و تاثیرگذار فیلمایی که کار کردم همیشه از شب تا صبح خوابم نبرده و روز فیلم برداری گفتم من نمیتونم اینو بازی کنم و با یک هراس و اضطرابی رفتم جلوی دوربین و وقتی کار شده دیدم اتفاقاً اون صحنه خاصی شده در فیلم. خیلی برام اتفاق میفته که احساس عجز میکنم که میگم چه اشتباهی که چرا من قبول کردم این فیلم رو بازی کنم، من نمیتونم اینجا، نمیتونم اینو بگم اینجا، نمیتونم این رفتار رو بکنم. و بعدش نگاه میکنم میبینم برای فیلم انجام شده و تموم شده و رفته و یه فیلم خوبی هم ساخته شده، ولی من در طول فیلم برداری همیشه اضطراب اینو دارم که نمیتونم بازی کنم. در سناریوهای ما همیشه یک تیتر از شخصیت ها رو می نویسن، گاهی اوقات عمقشو و چالشش رو گذاشتن برای تو که ببینن کی بازی میکنه بره. حالا یه نفر ممکنه در همون
خط اصلی بگیره و کار کنه، یکی باید بره تو عمقش. من معمولاً اگر که در سناریو این عمق شخصیت وجود نداشته باشه، نه فقط در مورد شخصیت که خودم بازی میکنم، در مورد کل سناریو این کارو میکنم. همه شخصیت‌ها رو میرم تهشو در میارم، اونایش که به خودم مربوطه استفاده میکنم، اونایی که به دیگران مربوطه حتما در اختیار کارگردان میذارم که استفاده کنن. چون همیشه میگم وقتی نقشای اطراف آدم درست باشن، آدم درست‌تر دیده میشه. اگه کل سناریو اشکال داشته باشه، من هر چقدر خوب کار کنم فایده نداره. برای همین حتما هم تحقیق میکنم، هم مطالعه میکنم، هم پیجوش میشم در جامعه. زنی ولی اینا میتونی اصلش چجوری میبندن؟ خب ببین من آخه دو سه نه دیگه نیست، الان بینا خوب شد، خیلی بهتره. الان بینا دیگه عزیز، این قدرت میده بشه. این پرده دیگه پرده رو دام کردم بی کدوم بوده این بر بوده این بر. حالا من چه فکر میکنم؟ من فکر میکنم که اگر ما الان این رنگی خیلی خوبه، یعنی کتنگل میشته کامله. برای بازی کردن من فکر میکنم عامل خیلی مهم اینه که چقدر باور کنی که داری چی کار میکنی. اگر باور اون شخصیت رو داشته باشی، همون باور رو میتونی به دیگران منتقل کنی و در هر دوره از تاریخ میتونن اون باور رو نگاه کنن و بپذیرن. مثل این میمونه که شما چقدر یه کاری رو درست دارین انجام میدین. وقتی کارتو درست انجام میدی، که این درست انجام دادن یعنی اینکه تو فرهنگ اون کارو داشته باشی، به حضور اون شخصیت ایمان داشته باشی، به ابعاد مختلفش رو شناسونده باشی به خودت و به دیگران و بدونی که با چه ابزاری باید باهاش برخورد کنی. یعنی دانش داشتن اون نقش کمک میکنه به تثبیت و ماندگاری نقش. خیلی از نقش‌ها هست که به قول آقای پسیانی میگه خیلی استعداد میخواد بتونی اینو بد بازی کنی. یعنی همینجوریش خودش خوبه، همه چی درش وجود داره، فقط کافیه که تو بلد باشی چجوری بازی کنی. برای همین خود نوشته اصلی از همه چی اهمیتش بیشتره که به ماندگاریش کمک کنه. ممکنه شما بگین یه بازیگری خیلی خوب بازی نکرد، ولی یه نقش استثنایی یه دفعه نوشته میشه که تو خوبم بازی نکنی، باز اون نقش تثبیت شده باقی خواهد موند. در سینما اون چه که تو رو جلو میبره تکنیکه، در تئاتر اون چه که تو رو جلو میبره وجود خودته، توانایی های خودته. در سینما همه چی میتونه به تو کمک کنه و همه چی در اختیارت هست. تو در تئاتر در اختیار همه چیز دیگری هستی. یعنی تو خودت اکسسواری، تو خودت طراحی صحنه‌ای، تو خودت کلامی، صوتی، تو خودت دوربین تماشاچی هستی. همه چی در بازیگر خلاصه میشه. در سینما درست برعکس، همه چیز در اختیار بازیگره. پس در نتیجه تو در بازیگری جلوی دوربین اگر تکنیک بلد باشی میتونی بازی کنی. در تئاتر تکنیک هم بلد باشی نمیتونی بازی کنی، چون چیز دیگری باید بهش اضافه کنی و اون وجود در لحظه خودته و اون احساسات خودته و اون تطابق خودته با یک مجموعه ای از عوامل در لحظه. در سینما زمان داری برای اصلاحت، برای استفاده ازش. در تئاتر اینا رو نداری. نه میدونی چجوریه؟ باید همه دیگه رو بفهمن. تمام شد؟ چی می‌خواستی؟ تو؟ اوکی؟ واسه نه واسه میگم پس بزنیم همه. خسته نباشی شما خسته نباشی عزیزم. برو حالا برو چرا گفت اوکیه. مرتضی مگه نگفت اوکی؟ خب خودمون زدیم اوکی. یه مقاله مفصلی برای دانشگاه مریلند نوشته بودم که رفتم اونجا صحبت کردم. راجع به 3 نسل بازیگری سینما ایران بود. بازیگرای زن. چکیده‌شو اگه بخوام یادآوری کنم برای خودم و بگم به شما، این 3 تا نسل شاید با هم هیچ تشابهی نداشته باشن،
ضمن اینکه یک وجه مشترک از خودگذشتگی درشون وجود داره. نسل قبل از انقلاب خب یک نسلی بود که فرمول داشتن برای کار کردن، ولی نسلی بودن که اصلا این حرفه رو باب کردن که به وجود بیاد، اصلا بهش هویت دادن. نسلی که به خاطرش مبارزه کردن، مبارزه با تحجر، نه مبارزه برای حرفشون، مبارزه این که زن اصلا اجازه نداره از خونه بیاد بیرون، بعد میاد نقش دختر لو رو بازی میکنه و تا آخر عمرش دیگه نمیتونه کار کنه، برای اینکه دم خونش حتی سنگ پرت میکردن بهش، سنگ سارش میکردن بابت اینکه اومده بازی کنه. خب اون یه، اگه آدم اعتقادی داشته باشه میگه یک توسل الهی داشته که تونسته شروع کنه و بازی کنه، و الا یک زن معمولی نمیتونسته در اون دوره تصمیم بگیره که بازی کنه و تمام این خشم و ناراحتی جامعه رو بپذیره، از یک تحجری به یک روشن‌نگری برسه و تا یه جای قدرش رو میدونه. از یه جایی به بعد تبدیل میشه به یک فرمول فروش فیلم فقط و تک و توک در کارهای ارزشمند. وقتی انقلاب میشه انگار تمام اون تجربه و تمام اون از خودگذشتگی قلفتی توی دست بازیگر نسل دوم میاد و نسل دوم با یک آگاهی و با یک تحصیل از این حرفه شروع میکنه به این حرفه هویت دادن. این هویت شامل همه چی میشه؟ شامل اول از همه زن بودنش میشه، شامل حذف نشدنش از حیطه هنر میشه و شامل تفکر میشه. تا چند سال بعد از انقلاب اصلا فکر میکردن بازیگر اصلا تفکری نداره، بازیگر اصلا برای چیه؟ فقط باید بیان بهش بگن وایسا جلوی دوربین این دیالوگا رو بگو که یکی دیگه هم بعد جات حرف بزنه، که قدیم میگفتن هویت بازیگر به دوبلشه نه به بازیش، چون بازی معنا نداشت، هویتش با دوبله ساخته میشد. و بعد مسئله مهمتر این که این تفکر رو چجوری بتونید منتقل کنی به دیگران. یعنی بگی من به عنوان بازیگر باید سناریو رو بخونم، باید نظر داشته باشم و باید بهتون بگم که چقدر تاثیرگذار و تعیین کننده خواهم بود در کارتون. این مثل یه وظیفه، انگار ما از نسل قبلمون به نسل جدیدی که رسیدیم موظف بودیم تمام داشته هامون رو اصلاح شده در اختیار سینمای بعد از انقلاب بذاریم و سختی‌هاش هم کشیدیم. موقعی که به قول یکی آقای بیضایی یه بار حرف می‌زدن میگفتن یه تار موی ما اجازه نداشت بیاد بیرون در یک دوره‌ای، بعد چجوری می‌خواستیم ثابت کنیم که ما همسر یک کسی هستیم توی فیلم، چجوری باید ثابت می‌کردیم رفتارمون چجوری کنترل بشه که مادر یه پسر هستیم. همه اینا هی ورز اومد در سینمای ایران و تبدیل شد به یک سینمای فرهنگی متفاوت در دنیا که همه ما بهش مفتخر بودیم. نسل سومی که وارد سینما شد فکر کرد اینا کیان دیگه، من نه احتیاج به تحصیل دارم، من نه احتیاج به رعایت اصول فرهنگی دارم و نه رعایت عدم ابتذال دارم، چیزی نمیخوام. نسل جدید فکر کرد من با یک انقلابی در سینما میتونم بیام و بهترین باشم. این انقلاب چه موقع صورت گرفت؟ وقتی که ارتباط جمعی تبدیل به وسایل الکترونیکی شد، وقتی اینترنت وارد شد، وقتی شما از فرش قرمز هالیوود همزمان در ایران با خبر شدین وقتی اونجا داره برگزار میشه، پس خودتون رو در مقایسه و مقیاس داخلی قرار ندین، برای خودتون یک جایگاه جهانی قائل میشین که این جایگاه جهانی در ایران جایی نداره. یعنی یه موقعی تصاویر زنها در پوسترهای فیلم به طور خاکستری در بک‌گراند بود. تبدیل کردن این شکل خاکستری به شکل رنگی در جلوی تصاویر مردا در سینمای ایران یه 20 و چند سالی زحمت اساسی برده که تبدیل شده بابت فیلمایی که ساخته شده، بابت نقش‌هایی که توش بازی شده. حالا شما شدین یک زن کامل، به عنوان یک بازیگر زن کامل هم عکستون میاد، هم اسمتون برده میشه، هم نقشایی که دارین بازی میکنین
گاهی اوقات نه فقط همتراز نقش مرداست، یه کمی بالاتره. از نقش آقا جون چایی بفرمایین تبدیل شده به زن تعیین کننده رئیسه شرکت. خب ما الان به یه تکاملی رسیدیم توی سینما. وقتی در مقیاس جهانی قرار میگیریم میخوایم این موانعی رو که در شکل ظاهری سینمامون وجود داره رو از بین ببریم. میخوام برم لباسی بپوشم که برابری کنه با لباس نیکول کیدمن در فرش قرمز. این امکان وجود نداره، چون من در کشورم مناسبات اون فرش قرمز و اون پوشش رو ندارم. پس تبدیل میشم به یک تقلید جعلی از یک چیز سطحی. برای همین 99% بازیگرای بعد از انقلاب دماغاشون عمل کرده است. صورتاشون جراحی شده است. جراحی یا تبدیل صورت به زیبایی طبیعی برای یه بازیگر 100% ضروریه، چون مردم دلیلی نداره که بدترین شکل یک بازیگر رو ببینن. من خودم رو آراسته میکنم برای اینکه تماشاگر شکل زیباتری از من ببینه. ولی الگویی که باعث بشه تو بینیتو جراحی کنی، صورتتو دفرم کنی، اون وقت باید بری همین فیلم‌های مبتذلی رو بازی کنی که زن دوباره درش تبدیل به یک آدم سطحی بی تفاوت به فرهنگ، به خانواده، به موجودیتش، به مادر بودنش بشه. اگر تو بخوای بیای وارد سینمای ایران بشی، باید یک توانایی داشته باشی. اینکه یک بار پول بدی و وارد شی و معروف شی و عکس تو روی پوسترها بزنن و به عنوان سوپر استار معرفی بشی، یه بار، دو بار، سه بار این کارو میتونی بکنی. دفعه چهارم دیگه کسی بهت نگاه هم نمیکنه، چون بلد نیستی بازی کنی. این اتفاق الان در سینمای ما میفته و افتاده. من خودم ندیدم هیچ وقت، ولی کسایی که این کارو کردن بهم گفتن، همونایی که پول گرفتن، همونایی که پول دادن، که این میخواسته معروف شه. خب من این کارو براش کردم. یه دوره اشتباه شد با اینکه کسانی میان در سینما ایران سرمایه گذاری میکنن. به نفع خودشونه. وقتی کار فرهنگی میکنن از نظر اقتصادی، مالیاتی هم به نفعشون میشه. این قابل قبوله که یک سرمایه‌ای وارد سینمای ایران بشه. یک پاسخ نیمه متعادل هم خواهند گرفت در طول سالها. ولی اینکه تو پول بدی برای اینکه معروف بشی و بخری یک کارگردانی رو، یک تهیه کننده ای رو، یه خطیه که داره توی سینمای ایران جا میفته. چون تصور درستی ازش ندارن، گرفتن از سینمای هالیوود و سرمایه گذاری در سینمای ایران، اینا رو با هم مخلوط کردن، شده یک اختلاس فرهنگی این وسط که پول بدی بتونی کار کنی. بزرگترین آرزوی من الان تفکریه که سالها به خاطرش زحمت کشیدم و در عرض چند سال عین یک دود به هوا رفته. یعنی به وجود اومدن یک تفکر در بازیگری. اون چه که الان نمیبینیم در بازیگرای زنمون یا کمتر میبینیم. اون چه که به عنوان ظاهر سعی کردم حذف کنم از زن بودنم و الان میبینم توی سینما با نه به عنوان یک زن جذاب، یک زن زیبا، بلکه به عنوان یک عروسک تصنعی و معیار تمام زیبایی شناسی که در سینمای ما الان وجود داره، دماغ‌های کوتاه شده و ابروهای هوا رفته و لب‌های غیر عادیه. این چیزیه که در جامعه ما خب هر خانمی میتونه انتخاب کنه یا هر آقایی میتونه انتخاب کنه و زیبایی شناسیش هر چیزی هست شخصیه، ولی وقتی ما وارد یک قاب تصویر میشیم و این رو به نمایش میذاریم، به اندازه میلیون‌ها هموطنمون اجازه دید میدیم به تصویر خودمون، وقتی که اینقدر متفاوت بودن و اینقدر دور بودن از شخصیت خودمون یه ذره غیر عادیه. واقعا آرزو میکردم که میتونستم اینو به همکارای جوانترم منتقل کنم که اون چه که به عنوان زیبایی از شما روی پرده دیده میشه، میزان دانش شما و میزان تواناییتون برای نشون دادن اون نقشه، نه فقط چهره متفاوت بابت دگرگونی فقط صورتتون. نظرتون راجع به نقد در حوزه سینما چیه؟ الان نقد نویس نداریم. الان که میتونم بگم بیشتر سلیقه است تا شعور نقد نویسی. در سالهای در سینمای ایران منتقدا دانششون از
کسایی که راجبشون نقد می‌نوشتن خیلی بیشتر بود. سینما رو مثلا یکی راجب بازی من اگر مینوشت، هم سینما رو بهتر از من میشناخت، هم بازیگری رو خوب میشناخت. الان من دیدم با من مصاحبه کردن جایی، بعد راجع به بیوگرافی من که اومدن نوشتن 4 تا فیلم غلط توی بیوگرافی من گذاشتن. یعنی حتی حاضر نشده از خود من که با کمال میل حاضرم اطلاعات در اختیارشون بذارن بپرسن آیا این فیلم هم شما بازی کردین؟ نه فقط اون فیلمو ندیده، بلکه نمیدونه منم توش بازی نکردم، بلکه نرفته بپرسه ببینه که این چه فیلمایی هم بازی کرده. پس وقتی تو این دریافت رو نداشته باشی از کاری که میکنی، باید در موردش اطلاعات داشته باشی، نقدم نمیتونی خیلی خوب بنویسی. در یک جاهایی ممکنه اتفاقات خوب بیفته انگشت شمار، ولی اونجا پول میگیرن مینویسن، اینجا بر اساس رفاقت مینویسن، اینجا توجه نمیکنن که برای کی دارن مینویسن، یا خوبه یا بد. ما گوش شنواشو نداریم، ظرفیت شنیدن انتقادو نداریم. من اگر بیام به دوست همکارم بگم به نظر من تو این فیلمت ضعیف‌تر از فیلم‌های دیگه بازی کردی، فردا با هم حرف نمیزنه، میگه که این به من برای چی اینو به من گفته، کجای کارم. ولی آدم وقتی گوش شنوا داشته باشه بهت میگن ببین تو اینجا شبیه اون فیلمت بازی کردی، اینقدر بدتر بودی، آدم باید فکر کنه که چرا اینو میگن، که دشمنی که با تو نداره، داره تو رو نقد میکنه. اگر این روحیه وجود داشته باشه که من با دانش برم کسی رو اصلاح کنم، خیلی هم نقدای خوبی نوشته خواهد شد، بعضیام مینویسن. اگر نه بگی که حالا بذار من از این تعریف کنم که این بعدش هم نیاد، فردا میخوام مصاحبه کنم باهاش بهم دوباره اجازه بده، شروع میکنه از سر تا پای من تعریف کردن، یا میگه گور باباش من باش کاری ندارم، از سر تا پا بد میگه. نقدی وجود نداره به عنوان اصلاح کننده. چیزی که به نظر خود من میرسه برای بهبودی اصلا کار فرهنگی، نه فقط در ایران، در دنیا، چون خیلی جاهای دیگه دنیا هم هستن که مثل ما با یک سنبه پرزور میان یه دفعه میشن یه حباب فراموش میشن. این که تو همیشه خودت باشی و خودت باشی، متفاوت خواهی بود با همه جهان. هیچ کس توی این دنیا شبیه من نیست. شبیه من حرف نمیزنه، شبیه من راه نمیره، شبیه من فکر نمیکنه. پس من اگر خودم رو نمایش بدم با همه جهان متفاوتم. سینمای ایران، تئاتر ایران، موسیقی، کار فرهنگی ایران هم اینجوریه. اگر تو ببینی خودت کی هستی، کجا هستی، بعد میتونی به ابعاد جهان خودت رو تغییر بدی. چجوری تغییر بدی؟ وقتی از چیزی حرف میزنی که ازش اطلاع داری، از چیزی حرف میزنی که مال توئه، میتونی تحلیلش کنی، میتونی تغییرش بدی. دانش کاری رو که میخوایم انجام بدیم اگر داشته باشیم، بعد میتونیم توش به وسعت جهان تغییر ایجاد کنیم. اگر سیر تحول سینما ایران رو از ابتدا بخوایم تا امروزی که اینجا هستیم با هم سال 96 حرف بزنیم، باید بگم یک سیر بسیار پرفراز و نشیبی رو طی کرده. سینمای ایران وقتی شروع کرد با یک تغییر اساسی شروع کرد، یعنی تمام مناسبات قبل از انقلاب رو میخواست تغییر بده و یک جایگزینی صحیح داشته باشه، ولی نمیدونست چی میخواد. در نتیجه فیلم‌های سال‌های اول ما به یک بلا تکلیفی، در یکی پوشش زنان به خصوص حضور زنان، چون 3 عامل اصلی خشونت و سکس و الکل از سینمای ما حذف شد که باعث افتخار و باعث رشد سینمای ما شد. 3 عاملی که همیشه در همه جای دنیا معیار پیشرفت یک سینما بود. وقتی حذف شد جایگزینش روابط انسانی، فرهنگ،
شعور، هویت جایگزین این 3 تا عنصری که عامل بود شد و سینمای ما بعد از یک سالهایی در سالهای 60 و 70 در دنیا معروف شد به سینمای ایران، مثل سینمای هالیوود. از یک بیچیزی چیزی به دست آورد که حالا باید مثل یک نهال ازش نگهداری میشد. نگهداری شد سالهای 60 و 70. سینمای ایران مثل یه نهال ذره ذره بهش آب دادن تا کسی بهش خدشه‌ای وارد نکنه، بی احترامی به کسی نباشه، رفتار غیر انسانی وجود نداشته باشه، توهین حذف شد، فحش حذف شد، بی هویتی حذف شد. ما تبدیل شدیم به یک سینمای شاعرانه‌ای مثل فیلم نارونی، تبدیل شدیم به یک سینمای با هویتی مثل فیلم باشو، به یک سینمای با هویتی مثل ناصرالدین شاه آکتور سینما. اینا مال دوران 60 تا 70 سینما ایران. از نیمه دوره دهه 70 یعنی از سال 76 به بعد یک سقوط اساسی در سینمای ما اتفاق افتاد و اون این بود که مدیران سینمایی که ما رو عین بچه نگهداری کرده بودن و ما رسیده بودیم به سن نوجوانی، در اوج شکوفاییمون ما رو ترک کردن و ما زیر پامون خالی شد. انگار ما این نهال تازه رشد یافته پر از شکوفه برای اینکه بار بدیم دونه دونه میوه هامون داشت نارس میشد. بخش زیادیش به خاطر سیاست هایی بود که اتفاق افتاده بود و اصلا کل اتفاقات اداری ما داشت تغییر میکرد. به ما یاد داده بودن نم راه رفتن رو، ولی ما هنوز پامون محکم نشده بود که دستمون رو رها کردن. بعد دیگه سینما سلیقه‌ای شد. دیگه ما فهمیدیم که هر کسی به اندازه توان خودش میتونه راه بره. دیگه ما نه مدیر دلسوزی داریم، نه مدیر با فرهنگی داریم، نه مدیری داریم که بتونه ما رو کنترل کنه، که راهنمایی کنه، بگه تو الان اینور نری بهتره، الان تو همون کارهای فرهنگی خودتو بکنی بهتره. مدیرانی که کشف استعدادهای درخشان دوره خودشون رو تو دستشون داشتن، میدونستن کدوم بازیگر. من یادمه آقای انوار با من اولین باری که ماهایا پتروسیان بازی کرده بود با من حرف زدن، گفتن دیدی فیلم پرده آخر رو؟ گفتم بله. دیدی این دختر چجوری داره بازی میکنه؟ گفتم فوق العاده است. شما به من گفتین یکی از استعدادهای آینده سینما ایران خانم پتروسیانه. هیچ وقت اینو یادم نمیاد. خانم پتروسیان چی میشه؟ استعداد درخشان، کارهای فوق‌العاده میکنه. در دورانی که قرار سینما ایران مستقل بشه، انقدر بهش سخت میگذره که ترجیح میده کمتر کار کنه، کمتر در فیلم‌های مبتذل حضور داشته باشه و خودش رو هی ایزوله میکنه. و مثل خانم پتروسیان ما یاد گرفتیم کم کم به اندازه توانمون راه بریم، نه به اندازه امکاناتمون. سینما ایران دیگه فرد میتونستی بگی معتمداریا اینجوری بازی میکنه، آقای پورصمیمی اینطوری بازی میکنه، آقای تقوایی اینجوری فیلم میسازه. هیچ خط مشخصی وجود نداشت. منم نمیخوام بگم اون خط مشخص تا آخر دنیا باید ادامه پیدا میکرد، باید تغییر پیدا میکرد. زمانی که باید تغییر پیدا میکرد، تغییرش تغییر ناقصی شد، چون دانش اهالی سینما از دانش مدیرانشون بیشتر شده بود. باید کسی رو می آوردن که در اندازه سینمای ایران می بود. آدمایی که اومدن دریافتی از روابط سینمایی نداشتن، دریافتی از این که این یک خانواده محکم و با فرهنگ و با شعوره. شروع کردن بچه‌های نارس این سینما رو رشد دادن. هی ما رو پس زدن و هی برای اینکه بگن ما می‌خوایم سینمای نوینی تولید کنیم، سینمای ناقصی رو جلو بردن. نتیجهش همینیه که الانه. من هیچ اعتراضی به این سینمای پر از ابتذال ندارم، چون مطمئنم از دلش بچه‌هایی هم به وجود اومدن و خواهند اومد که اونا به فرهنگ اعتقاد دارن و به اینکه دارن کار فرهنگی میکنن بعد کار تجاری. اینم با همه نوسانات اجتماعی ما جلو رفته. سینمای ما بازتاب مستقیم شرایط اجتماعی مونه. جزو سینماهای دنیاست که نمیتونی از وضعیت اجتماعی خارجش کنی. نمیتونی بگی من سینمای اجتماعی کار نمیکنم، هر کاری بکنی مربوط میشه. در نتیجه این اتفاقات امروز نتیجه 10 سال فشار اجتماعیه.
من مطمئنم از این به بعد بهتر خواهد شد، اونقدر که ما بهش نخواهیم رسید. من الان به این سینما معترضم، امیدوارم سینمایی به وجود بیاد که من هرچی هم بدوم هنوز عقب باشم و نتونم ازش جلو بزنم. کار کدوم هنرمندا هم از کارگردان یا بازیگر شما رو خیلی به شوق میاره در ایران؟ در ایران و بعدش هم در خارج؟ در ایران من از کارهای آقای عیاری برام یک سر و گردن از همه کارا منطقی تره و مسجل تره. شیوه و تکنیک خوبی توی کارشون دارن و قویان و مطلقن. خوش تکنیک ترین کارگردانی هن که میشناسم. خب خیلی از کارگردانای خوب دیگه هم هستن که اصلا راجع به کارشون بحثی نمیشه کرد، ولی آقای عیاری یه وجودی داره در کارش که اون وجود برای من خیلی مطلقه، برای دوست داشتن. متاسفانه در مورد بازیگرامون باید بگم انقدر در نوسان قرار گرفتن همیشه که هیچ وقت یک خط مشخصی که بگی داره این خط رو ارتقا میده در بازیش نیست. یه دفعه یه دوره متوقف میشن، بعد میان خیلی خوب میشن، یا در یک دوره خیلی خوبن یه دفعه میان یه سطح نازلی پیدا میکنن. نمیتونم بگم بازیگر بد داریم، چون واقعا همشون بی‌نظیر کار میکنن اگر خوب کنترل بشن. بازیگرای ما جزو بازیگرای خیلی خیلی خاصن، نیست در یک محدوده مجبور بودیم کار کنیم. این محدوده بهشون قدرت نمایشی خوبی داده، قدرت داده که تو وقتی نتونی از موت استفاده کنی، از بدنت استفاده کنی و ممنوعیت داشته باشی، محدودیت داشته باشی برای بازیگریت، این محدودیت هی به تو کمک میکنه که درونی تر کار کنی و از درونت خیلی صافتر به بیرون منعکس کنی احساساتت رو و رفتارات. واقعا به نظر من میاد که بازیگرای ایران یه استثنان در بازیگری اگر که تحت کنترل درست قرار بگیره. شما تو سینما و گاهی هم که تو تئاتر میرین نوآوری میبینین؟ نوآوری در تئاتر خیلی میبینم، بله خیلی زیاد، چون تئاتر احتیاج به تحقیق و تفحص داره. وقتی تحقیق میکنین خب بخواین یه ساختاری رو بشکنین نوآوری ایجاد میکنین دیگه. ممکنه موفق بشین، ممکنه نشه، ولی این کار رو میکنین. در سینما تقریبا نمیبینم. گاهی اوقات بعضی از بچه‌های جوون مثلا مثل آقای مکری هست که خیلی فیلمساز مورد علاقه منه توی جوونا، خیلی تلاش میکنه و جلو میره، ولی در حدی که امکانات بهش اجازه میده این کارو میکنه. تک و توک شما میبینین یک خلاقیته، ولی در ساختار سینما ابداً همونی هم که هست و نمیشه رعایت کرد. چون که همه چیز سلیقه‌ایه، در نتیجه توی یه دفعه مثلا دهه 60 تا 70 سینمای ایران خیلی شکوفا میشه، چون کسایی که مهندسی میکنن، معماری میکنن سینمای ایرانو خیلی با دقت و با درایت و با تفکرن. بعد یه دفعه توی مثلا دهه 80 یه سقوط وحشتناک میکنن. ولی خب این مال نسل منه، نسل جوون خودشون میگردن راهشون رو پیدا کنن چیکار باید بکنن. اونا دیگه مثل من نیستن تابع باشن و خیلی وفادار باشن به ارزش‌های موجود یا ارزش‌هایی که در قبل وجود داشته باشه. اونا میزنن همه چی رو خراب میکنن، میرن جلو یه چیز جدید برای خودشون میسازن. امروز تو دنیا چه چیز بیشتر از همه شما شگفت زده میکنه؟ به خوبی؟ به هر چیزی، به خوبی، به بدی، به هر چیزی. شگفت زدگی من در دنیا به شکل مثبتش وقتیه که میشنوم یک بچه 19 ماهه میتونه تلفن بزنه به اورژانس و مادر مریضش رو نجات بده. شگفت زدم میکنه که یه موجود به این کوچیکی از کجا این همه دریافت پیدا کرده. شگفت زدگی منفی وقتی میبینم که انسانی سر انسان دیگر رو میبره و فکر میکنم که جهان به چه سویی پیش رفته، چقدر از ابتدای بشریت تا الان ما رشد کردیم.
در یک تضاد خیلی وسیع. شما اگر یک جوانی دختر خانمی بخواد مثلا مسیر شما رو بره چه توصیه بهش میکنید؟ حالا یه توصیه نمیشه به جوونی کرد که میخواد وارد این حرفه بشه، چون انقدر ابعاد گسترده و سخت و سنگینی داره. میشه بهش توصیه کنم که اول خوب بخون، خوب ببین، خوب بشنو، همه هنرها رو بعداً انتخاب کن بیا توی این رشته. یا اگر میخوای بیای توی رشته بازیگری یا سینما، اول برو هرچی نمایشگاه نقاشی عکس هست ببین، هرچی فیلم رو اکران هست ببین، هرچی تئاتر هست، هرچی موسیقی هست و هرچی کتاب دور و برت هست بخون، بعداً بیا ادامه بده این حرفه رو. راستش تمام این موفقیت ها رو، تمام لذتی رو که از زندگی میبرم، گاهی اوقات میام وسایلی رو جابجا کنم میگم من اینو از سینما دارم، میام کاری انجام بدم میگم اینو از سینما دارم، یا از بازیگریم. گاهی اوقات هر لذتی میبرم، هر چیزی رو که به دست میارم شکرگزار حرفمم، میگم به خاطر اینه که این حرفه رو دارم. در ازاش هم همه هستیمو دادم. من از نهایت شب حرف میزنم، من از نهایت تاریکی و از نهایت شب حرف میزنم. برای من اگر به خانه من آمدی ای مهربان، چراغ بیاور و یک دریچه که از آن به ازدحام کوچه خوشبخت